سرخط خبرها. برگزاری مراسم گرامی داشت از هفته شهید در کابل. همزمان با این مراسم در نتیجه حمله انتحاری و فیرهای هوایی در شهر کابل دو تن کشته شده و 25 تن دیگر زخم برداشته. سقوط ولسوالی دایمرداد ولایت میدان‌آوردک به دست طالبان. قماندان امنی این ولسوالی همراه با شماری از افرادش در این حمله کشته شدند. و کشته شدن 15 تن در نتیجه اعتراضات های روزهای اخیر در شهر بصره در جنوب عراق. به نام خدا و با عرض سلام به خبر 6 از نگاه خوش آمدید. امروز یک شنبه 18 سنباله 1397 خورشید است که برابر می شود با 9 سپتامبر سال 2018 میلادی. مشروع خبرها. ولسوالی دایمرداد ولایت میدان‌آوردک به دست گروه طالبان سقوط کرده است. شورای ولایتی میدان‌آوردک میگوید که شب گذشته گروه طالبان مسلح بالای ولسوالی دایمرداد حمله نموده، این ولسوالی را به تصرف خود درآورده است. سخنگوی والی میدان‌آوردک اما سقوط این ولسوالی را رد کرده میگوید که حمله گروه طالبان عقب زده شده است و تلفات سنگین به این گروه وارد شده است. شب گذشته گروه طالبان مسلح بالای ولسوالی دایمرداد ولایت میدان‌آوردک از چند سمت حمله گروهی انجام داده و این ولسوالی را به تصرف خیش درآوردند. اعضای شورای ولایتی میدان‌آوردک میگویند که گروه طالبان بالای ولسوالی دایمرداد حمله نموده و این ولسوالی را تصرف کردند. آنان میگویند که در جریان این حمله به شمول قماندان امنیه این ولسوالی چندین تن از نیروهای امنیتی نیز کشته شده و تلفات سنگینی به نیروهای امنیتی وارد شده است. اینان همچنان گفتند که پسته های نیروهای امنیتی در اطراف این ولسوالی سقوط نموده و جنگ در داخل ساختمان ولسوالی جریان دارد. در عین حال مسئولان محلی ولایت میدان‌آوردک سقوط ولسوالی دایمرداد به دست طالبان را رد کرده میگویند که حمله تهاجمی این گروه عقب زده شده است. سخنگوی میدان‌آوردک میگوید که شب گذشته صدها طالب مسلح بالای ولسوالی دایمرداد از چند سمت حمله نموده اند که با دفاع قاطع از سوی نیروهای امنیتی روبرو شده است. وی میگوید که در این درگیری 10 تن از نیروهای امنیتی به شمول قماندان امنیه دایمرداد و حدود 50 تن از طالبان مسلح کشته شده است. نیروهای کمکی به ساحه رسیده، از طریق عوامو انتقال کردیم در ساحه. فعلا نیروهای تازه نفس در ساحه هستند. جنگ در اطراف ولسوالی جریان داره. بر دشمن تلفات سنگین وارد شده، با حدود 50 نفر از یا کشته و زخمی هم دارن. اما بدبختانه در این حمله تهاجمی دشمن قماندان امنی ولسوالی دایمرداد هم به شهادت رسیده، با تعداد 10 نفر دیگه از نیروهای امنیتی هم. اما فعلا نیروهای تازه آدم یا تازه نفس به ساحه رسیده، عملیات علیه دشمن جریان داره و تا حد حملهشان به عقب زده شده و تلاش میکنیم که تا این نیمه ساحه را از دشمن پاکسازی شود تا امنیت در ساحه کنترل شود. در دست نیروهای امنیتی میباشد، ولسوالی سقوط نکرده، ولسوالی در کنترل نیروهای امنیتی میباشد. مسئولان محلی ولایت میدان‌آوردک میگویند که گروه طالبان از ولایت‌های غزنی، لوگر و بعضی ولسوالی‌های هممرز ولسوالی دایمرداد بالای این ولسوالی حمله نمودند. ولایت میدان‌آوردک یک از ولایات نسبتاً ناامن در نزدیکی پایتخت به شمار می‌رود که در شماری از ولسوالی‌های آن مخالفان مسلح دولت حضور گسترده دارند. از هفته شهید و 17 سال روز شهادت احمد شاه مسعود امروز طی مراسم
در کابل گرامی داشت به عمل آمد. سخنرانان این مراسم دموکراسی و استقلال را ثمره خون شهدا دانسته و گفته است که حکومت برای خانواده های شهدا منازل رهایشی و فرصت های تحصیلی را در نظر گرفته است. آنان همچنان از ایجاد رعب و وحشت و بی‌نظمی در شهر توسط حلقات به بهانه تجلیل از سال روز شهادت احمد شاه مسعود انتقاد کردند. سخنرانان این مراسم همچنان با تأکید بر حفظ وحدت و همدلی میان افغانستان افزودند که حمله بر مراکز آموزشی و ورزشی در غرب کابل حمله بالای وحدت ملی افغانستان می باشد. از هفته شهید و 17 سال روز شهادت احمد شاه مسعود امروز طی مراسمی با حضور مقامات دولتی، شخصیت‌های سیاسی و جهادی و اقشار مختلف مردمی در خیمه لوی جرگه گرامی داشت به عمل آمد. در این مراسم رئیس جمهور غنی با ارسال پیامی دموکراسی و استقلال را ثمره خون شهدا دانسته و گفته است که حکومت برای خانواده‌های شهدا منازل رهایشی و فرصت‌های تحصیلی را در نظر گرفته. اشتراک کنندگان دیگر این مراسم نیز از مبارزات و فداکاری های تمام شهدای کشور ستایش کردند. سخنرانان این مراسم از ایجاد رعب و وحشت و بی‌نظمی در شهر توسط حلقاتی و بهانه تجلیل از سالگرد احمد شاه مسعود انتقاد کردند. آنان تاکید می‌کنند که شهروندان کشور باید به جای این گونه حرکات فرهنگ های بهتری مانند اهدای خون را نهادی نسازند. سخنرانان این مراسم همچنان خاطر نشان می سازند که هراس افغانان در این نواخر وحدت ملی، همگرایی و همبستگی میان اقوام و مذاهب کشور را نشانه گرفتند و به همین جهت حملات هدفمند، سازماندهی شده و سیستماتیک بر دشت برچی و مناطق خاص دیگر اکنون یک تهدید بزرگ بر امنیت ملی افغانستان محسوب می شود. آنان همچنان برگزاری انتخابات را یگانه راه برون رفت از بحران کنونی در کشور می دانند. سخنرانان دیگر این مراسم نیز تأکید کردند که مردم افغانستان به همان اندازه ای که در جنگ شجاع هستند تشنه صلح نیز می باشند. آنان افزودند که حمله بر مراکز مردمی در غرب کابل حمله بالای یک قشر خاص نه بلکه حمله بالای وحدت ملی افغانستان می باشد. سخنرانان این مراسم با انتقاد از بی‌توجهی حکومت و نهادهای امنیتی و وضعیت امنیتی نقاط مختلف کشور میگویند هراس افغانان با استفاده از بی‌توجهی حکومت نقاط مختلف کشور را تحت تهدید روزافزون امنیتی قرار دادند. این همه در حالی است که امسال به تازگی شماری از مقامات دولتی با برگزاری برنامه‌های اهدای خون سعی بر این داشتند تا این فرهنگ را جایگزین فرهنگ فیرهای هوایی و ایجاد کاروان‌های موتری و ترساندن مردم به بهانه تجلیل از هفته شهید نمایند. در نتیجه حمله به کاروان موترهای هواداران احمد شاه مسعود در مربوطات حوزه چهارم امنیتی شهر کابل 2 کشته شده و 12 دیگر زخم برداشتند. مقام های امنیتی کابل میگویند که این حمله در منطقه تایمنی شهر کابل توسط یک موترسایکل انجام شده است. قبل از ظهر امروز نیز یک مهاجم انتحاری هنگام میخواست کاروان هواداران احمد شاه مسعود را هدف قرار دهد توسط نیروهای امنیتی در منطقه مکوریان 3 شهر کابل از پا درآورده شدند. در این حال وزارت صحت عامه میگوید که در نتیجه فرهای هوایی امروز در شهر کابل 13 تن زخمی شدند. همساله و همزمان با برگزاری مراسم های برای تجلیل از سالگرد احمد شاه مسعود در نقاط مختلف کشور، عده اما به بهانه تجلیل از این روز با ایجاد کاروان ها به گشتنی در سطح شهر کابل میپردازند و با فرهای هوایی نه تنها میان شهروندان کابل را وحشت ایجاد می نماید بلکه سبب کشته و زخم شدن شماری از افراد نیز می شوند. این عملکردها همساله با انتقاد شهروندان کشور و سیاسیون روبرو می گردد. امسال نیز با وجود که عده‌ای از مقام‌های حکومتی، شخصیت‌های سیاسی و اقشار مختلف مردمی سعی بر این داشتند تا با برگزاری برنامه اهدای خون به زخمیان نیروهای امنیتی، جوانان را به نهاد نکردن فرهنگ اهدای خون تشویق نمایند
اما باز هم ایده در نقاط مختلف شهر کابل و سان سالهای گذشته و گشت و گذار مسلحانه و فیرهای هوایی در سطح شهر پرداختند. اما این گشت و گذارها در سطح شهر با تلفات همراه شد. مقام های امنیتی می گویند که در نتیجه حمله بر کاروان موترهای هواداران احمد شاه مسعود در مربوطات حوزه چهارم امنیتی شهر کابل دو تن کشته شده و 12 تن دیگر زخم برداشتند. و گفته آنان این حمله در منطقه تایمنی شهر کابل توسط یک موترسایکل انجام شده است. ساعت 3 بعد از ظهر امروز هفته‌کنتین تواری کاروان گشتنی را در سوحه تایمنی مربوطات حوزه چهارم هدف قرار میده. آمرایی که ما داریم تا کنون در این رویداد 9 تن مجروح شده و 2 تن جان خود از دست داده. قبل از ظهر امروز نیز یک مهاجم انتحاری هنگامی که میخواست کاروان هواداران احمد شاه مسعود را هدف قرار دهد توسط نیروهای امنیتی در منطقه مکرویان سوم شهر کابل از پا درآورده شد. از سوی هم مقامهای امنیتی شهر کابل میگویند که در نتیجه فیرهای هوای امروز 13 تن از باشندگان کابل زخمی شدند. در فیرهای هوایی که امروز از سوی افراد استفاده جو در کابل صورت گرفته مشمولی خانم 13 تن مجروح شده و همچنان در این رویداد 1 نفر پلیس ما هم مجروح شده. اما عملیاتی که از چند ساعت بدین سو در نواحی مختلف کابل جریان داره پلیس و دیگر نیروهای امنیتی توانستند بیشتر از 150 تن که نظم عمر اخلال کرده بودند با تحامل اسلحه و بیشتر از 30 اراده واسطه دستگیر بکنه و تحت نظارت. این در حالی است که مسئولان پلیس کابل میگویند که نیروهای امنیتی 115 تن را با 20 میل اسلحه غیر قانونی گرفتار و 3 اراده موتر را از آنها جمع‌آوری کردند. طالبان مسلح صبح امروز بالای مرکز ولسوالی خمیاب ولایت جوزجان حمله کردند. سرپرست قماندانی امنی ولسوالی خمیاب جوزجان میگوید که همکنون جنگ در داخل بازار ولسوالی خمیاب جریان دارد. به گفته او دکانهای شهر مسدود شده و کسی از خانه هایشان برآمدن نمیتوانند. طالبان مسلح تاکنون در این مورد چیزی نگفته است. مسئولان محلی ولایت بادغیس از کشته شدن یک فرمانده مشهور قطعه سرخ گروه طالبان با افرادش در این ولایت خبر می دهد. فرمانده امنی ولایت بادغیس می گوید که مولوی نظیر مطمئن فرمانده قطعه سرخ گروه طالبان با 11 تن از افرادش در یک درگیری با نیروهای امنیتی در ولسوالی آبکمری این ولایت کشته شده است. او افزود که افراد گروه طالبان شب گذشته بالای پسته های نیروهای امنیتی در ولسوالی آبکمری حمله کردند که متحمل تلفات سنگین شدند. به گفته فرمانده پلیس بادغیس در این درگیری 16 تن از مخالفان مسلح دولت زخمی شدند. در نتیجه حمله مخالفان مسلح دولت بر ولسوالی بغلان مرکزی 20 سرباز نیروهای امنیتی جان باختند. رئیس شورای ولایتی بغلان با بیان این مطلب میگوید که مخالفان مسلح دولت در جریان 2 روز گذشته بالای 10 پسته امنیتی حمله کردند که یکی از این پسته ها روز گذشته سقوط کرده است. او افزود که در جریان این حمله 6 سرباز دیگر نیروهای امنیتی زخمی شدند. دو تن از باشندگان مومندره ولایت ننگرهار توسط آدم رباها کشته شدند. سخنگوی والی ننگرهار میگوید که این رویداد شام روز گذشته هنگامی رخ داد که ربایندگان با ممانعت از سوی مردم محل مواجه شدند. به گفته او در نتیجه تیراندازی ربایندگان 2 تن از باشندگان محل کشته شده و 5 تن دیگرشان زخم برداشتند. او افزود که ربایندگان پیش از رسیدن پلیس به محل رویداد فرار کرده بودند. یک مورد بیماری فلج اطفال در ولایت اروزگان ثبت شد. رئیس صحت عامه اروزگان میگوید که یک کودک مصاب به بیماری پولیو یا فلج اطفال در ولسوالی چهارچینو به شفاخانه منتقل شده است. با گفته رئیس صحت عامه اروزگان خانواده این کودک او را از تطبیق واکسن پولیو منع کرده بود. شورای
شورای نظامی هرات تصمیم گرفته تا مادرهای ویشی یا اشترنگ راسته را از سطح شهر جمع آوری کند. مسئولان فرماندهی پلیس ولایت هرات میگویند که به گونه مقطعی اقدام به جمع آوری این مادرها خواهد کرد. اما شماری از اعضای شورای ولایتی و باشندگان هرات میگویند که تا زمانی که این روند در تمام افغانستان تطبیق نشود اجازه این کار را به مسئولان امنیتی در هرات نخواهند داد. شورای نظامی هرات تصمیم گرفته است تا موترهای اشترنگ راسته یا ویشی را از این شهر جمع‌آوری کند. مسئولان فرماندهی پلیس این ولایت اما میگویند که اول موترهای شیشه سیاه و بدون پلت را جمع‌آوری کرده و بعداً به گونه مقطعی اقدام به جمع‌آوری موترهای ویشی خواهند کرد تا مردم از این ناحیه متضرر نشوند. که این راسته است ما قدم به قدم کم مردم که متضرر نشه، کسی که از او استفاده میکنه بازی هم پناه ما که غریب بیچاره است یا مسئله است یا طلاب است و بازی از مردم که از او استفاده میکنه باز جنایت صورت میگیره، ما در مقابل از او جدیستیم و این بخاطر تامین امنیت مردم ولایت هرات است. اما پرسش اساسی که نزد مالکان موترهای اشترنگ راسته به وجود آمده این است که چرا حکومت هرات را مورد آزمایشگاه قرار داده و تطبیق تمام قوانین از این ولایت شروع می شود. این باشندگان پلیس ترافیک را به فساد متهم کرده می گویند که این نهاد موترهای نیروهای امنیتی را جمع آوری نمی کنند و این قانون تنها بالای مردم تطبیق می شود. قرار باشه که موترهای ویشی از ولایت هرات شروع بکنن خویی غیر قابل قبول برای مردم هرات و هم برای همه مردم هرات و اگر قرار باشه که از دیگه ولایت ها جمع آوری کنه کار خوبه قانونیه و ای که جمع میکنن به بهانه از ای که موترهای ویشی جمع میکنن مردم مقدار پولی میگیره ترافیکو این هم غیر قابل قبول برای ما. سر بخورم که از ما پول بگیره خدا شاهد واید هم که با بالی اردانه دونه این موتر خود خود اگر بفهم که یک پول دارید استاد نکردم من استاد کنم تا بالا می برم. من شما نمیفهم گفتم من شما می هست برای ما تطبیق شده که موترا بدون اسناد باید جریمه شه. من 200 روپیه اینجا گفتم چون دیگه نمیفهم تحویل میکنم یا نه. گفتن یا 200 بدین یا شما ترافیک می بونیم دیگه باز من بغل دست اون فولدر مدل بالاتر بود خوش آمد که برای اون استاد نکردم 200 بستم. از سوی هم اداره شورای ولایتی هرات خواهان تطبیق این قانون در تمام ولایت‌های کشور است. مسئولان این شورا می‌گویند که اگر قانون به گونه یکسان تطبیق نشود، حکومت به مشکل مواجه خواهد شد. آنان می‌گویند که باید قانون به گونه یکسان بالای همه شهروندان کشور تطبیق شود. اگر در صورتی که در ولایت‌ها دیگه جمع نکنه، در بندرها جلوگیری نکنه، ما در کنار مردم خستاده ایم، از بمریاست و شورای ولایتی هم حاضر نیستیم. ما از حق حقوق قانونی مردم حمایت میکنیم و مردم مثل بی غیرت و بی همت نخواهد بود که مردم را در ولایت و دیگه جمع نکنه. نه از خستاشه اگر مثل بی غیرت و مدرویشی هم پس بکار نداره. خواستم تا دیدگاه مسئولان ترافیک ولایت هرات را با خود داشته باشم، اما با تماس های مکرر موفق به این کار نشدیم. گفتن است این روزها در سطح شهر هرات تردد موترهای ویشی یا اشترنگ راسته زیاد به چشم می‌خورد، در حالی که حکومت بارها تصمیم به جمع‌آوری این نوع موترها گرفته، اما تا کنون این موضوع تنها در حد حرف و شعار باقی مانده است. گزارش نرخ ارز و وضعیت آب و هوا. یک دلار آمریکایی 74 افغانی و 45 پول، یک پوند انگلیسی 94 افغانی و 80 پول، یک یورو 85 افغانی و 70 پول، یک درهم امارات 20 افغانی، یک ریال سعودی 19 افغانی و 60 پول، 1000 تومان ایرانی 5 افغانی و 95 پول، 1000 روپیه هندی 1045 افغانی و 1000 روپیه پاکستانی 586 افغانی.
این هم چند خبر از خارج کشور. مقامات صحی عراق از کشته شدن 15 تن در اعتراضات روزهای اخیر در شهر بصره در جنوب غرب این کشور خبر دادند. بر اساس گزارشان نزدیک به 200 تن معترض و نیروی امنیتی در درگیری ها زخمی شدند. اوضاع در بصره در حال حاضر آرام گزارش شده و دفاتر دولتی و بازارها باز شده و فعالیت خود را از سر گرفتند. ناآرامی‌های بصره از بیشتر از یک هفته پیش در اعتراض به فساد، بیکاری، کمبود برق و آب آشامیدنی سالم آغاز شد. روز گذشته گزارش‌ها از برخورد 3 موشک به میدان هوایی بصره حکایت داشت و پیش از آن معترضان ساختمان کنسولگری ایران در بصره را آتش زدند. روز گذشته 2 ائتلاف سیاسی از حیدر عبادی نخست وزیر این کشور خواستار استعفا شدند. کره شمالی به مناسبت 70مین سالگرد تشکیل این کشور یک رژه بزرگ نظامی را براه انداخت. بر اساس گزارش ها کره شمالی از نمایش موشک های پیشرفته خودداری کرده است. این مراسم روز یکشنبه در کره شمالی با حضور هزاران تن از نیروهای ارتش، صدها موتر نظامی برگزار شد. آن طور که برخی رسانه های بین المللی گزارش داده بودند، انتظار می رفت پیام کره شمالی از یک سو نمایش موشک‌های پیشرفته و سوی دیگر تأکید دستگاه رهبریان بر پیشرفت و تحول اقتصادی باشد. در این حال خبرگزاری دولتی کره جنوبی به نقل از کارشناسان گفته است همسایه شمالی در حالی که توانایی‌های نظامی خود را به نمایش گذاشت احتمالاً تلاش می‌کند که از ایجاد بحران در مذاکرات با آمریکا در مورد غیر اتمی شدن خودداری کند. روز یکشنبه با وقت شبه جزیره کره گزارش شد که پینگیانگ در نهایت از نمایش موشک‌های بالستیک قاره‌پیما و دیگر موشک‌های فوق پیشرفته خودداری کرده است. موشک‌هایی که گفته می‌شود به خاک آمریکا دسترسی دارند و از دلایل عمده نگرانی‌ها در مورد ظرفیت‌های نظامی کره شمالی به شمار می‌روند. دادگاه مصر حکم اعدام 75 تن را در ارتباط به تحصن سال 2013 تایید و صدها تن دیگر را نیز به حبس محکوم کرد. بر اساس گزارش ها این 75 تن در ماه اسد سال جاری به اعدام محکوم شده بودند. با گزارش خبرگزاری رسانه های خارجی دادگاه جنایی قاهره ضمن تایید حکم اعدام این 75 تن 600 تن دیگر را به حبس محکوم کرده است. در جلسه دادگاه که در زندان تره در جنوب قاهره برگزار شد شمار سیاسیون این کشور نیز حضور داشتند. بر اساس گزارش ها ده ها تن دیگر نیز به حبس ابد محکوم شدند. محکومان تا 60 روز فرصت درخواست تجدید نظر را دارند. هزاران تن با راهپیمایی در پاریس خواهان برداشته شدن گام‌های فوری برای مبارزه با تغییرات اقلیمی در جهان شدند. راهپیمایان گفتند به مردم تعلق دارد که موضوع گرم شدن زمین را در صدر آجندای سیاسی قرار دهند. فعالان خواهان برگزاری راهپیمایی‌های گسترده در حمایت از مبارزه با تغییرات اقلیمی در سراسر جهان شدند. قرار است نشست اقلیمی هفته آینده در سان فرانسیسکو ایالات متحده آمریکا برگزار شود. دونالد ترامپ رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا در ماه جون سال 2017 از توافقنامه اقلیمی سال 2015 پاریس بیرون شد. در رایگیری برای انتخابات عمومی در سویدن آغاز شده است. نظرسنجی ها حاکی است که حزب ملیگرای دموکرات ها که سیاست ضد مهاجرت دارد بتواند دومین حزب بزرگ در پارلمان این کشور شود. احتمالاً حزب حاکم سوسیال دموکرات و حزب راست میانه نخواهند توانست اکثریت آرا را در این دور از انتخابات به خود اختصاص دهند. نخست وزیر سویدن حزب دموکرات های را به داشتن سیاست های افراطی متهم کرده و گفته که رای دادن به این حزب خطرناک است. ورود ده ها هزار پناهجو از خاورمیانه و دیگر کشورهای جنگ زده و افریقا باعث چند قطبی شدن رای دهندگان و شگاف سیاسی در این کشور شده است. مهاجرت محور اصلی مبارزات انتخاباتی نامزدها
در این دوره بود. درگیری مسلحانه میان نیروهای دولت بشار الاسد و واحدهای پلیس در شهر کردنشین واقع در شمال شرق سوریه دست کم 18 تن کشته شدند. بر اساس گزارش نیروهای امنیتی و پلیس در منطقه کردستان سوریه و اطلاعات منتشر شده توسط یک نهاد حقوق بشری در این کشور، تبادل آتش میان طرفین 11 کشته و 2 زخمی بر جا گذاشته است. این درگیری همچنین سبب کشته شدن 7 نیروی پلیس کرد موسوم به نیروهای آسایش روژوا شده است. پلیس کردستان سوریه در بیانیه اعلام کرده که نیروهایش به سوی یک واحد گرزنی ارتش سوریه آتش گشوده است. بر اساس این بیانیه، این تیراندازی در واقع واکنش به حمله افراد مسلح داخل واحد گرزنی بوده که توسط سلاح‌های سبک و متوسط انجام شده بود. بیننده های عزیز، این بود سرویس خبری این ساعت که تقدیم حضور شما گردید. سپاسگزارم از همراهیتان. خدا نگهدار.